بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و الصلاة و السلام علی سیدنا رسول الله و علی آله و اصحابه و من والاه. ما بعد. بینندگان ارجمند شبکه جهانی شارجه، خدمت شما سلام دارم و انشاءالله که موفق و مؤید باشید در زندگی. با برنامه آموزش نور از راه دور در خدمت شما ایزن هستم. تلاوت امروز به حول قوی الهی آیه 102 از سوره نحل خواهد بود. با هم گوش می‌سپاریم به تلاوت این آیه و بعدش می‌پردازیم به احکام تجویدی این آیه. اعوذ بالله السمیع العلیم من الشیطان الرجیم. قل نزله روح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين. بله، آیه 102 از سوره نحل. قل نزله. قل ما گفتیم قاف از حروف استعلاست. نزله های ضمیر مد صله صغراست. روح القدس را اینجا حکمش استعلاست چون ضمه داره. القدسی الف لام قمری و قاف از حروف استعلاست. من ربک نون ساکن بعدش را ادغام بدون غنه و را حکم استعلا داره، حکمش استعلاست چون فتحه داره. بالحق الف لام قمری لیثبت الذین آمنوا. آمنوا مد بدل هست، به مقدار 2 حرکت کشیده میشه. و هدی و بشرا. و هدی و بشرا تنوین بعدش واو ادغام با غنه. و بشرا را اینجا حکمش استعلاست چون فتحه داره و الف هم تابع را حکم استعلا به خودش میگیم بشرا، نمیگیم بشره، بشرا. للمسلمین لام قمری للمسلمین مد عارض للسکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. این هم از احکام آیه 102 از سوره نحل. اما آیه 103 از سوره نحل بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين. بله، آیه 103 از سوره نحل. ولقد قاف از حروف استعلاست و دال اینجا قلقله میخواد چون ساکنه. انهم یقولون نون مشدد 2 حرکت غنه میدیم، میم ساکن بعدش یا اظهار شفوی. انما باز نون مشدد غنه میخواد. یعلمه های ضمیر مد صله صغرا بشر. اینجا اگر ما توقف کنیم روی کلمه بشر، بشر را ساکن میکنیم و قبلش فتحه اومده، پس اینجا را حکم استعلا به خودش میگیره، میگیم بشر. بشر دقت کنید، دهان به حالت غنچه بشر. اگر بخوایم عبور بکنیم تنوین بعدش لام ادغام بدون غنه میشه، میگیم انما یعلمه بشر اللسان الذی. بشر اللسان الذی تنوین بعدش لام میشه ادغام بدون غنه. اعجمی و هذا تنوین بعدش واو ادغام با غنه. لسان عربی مبین تنوین بعدش عین اظهار حلقی. را حکمش استعلاست چون فتحه داره. تنوین بعدش میم عربی مبین تنوین بعدش میم ادغام با غنه. مبین مد عارض للسکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. این هم از احکام آیه 103 از سوره نحل. آیه 104 از سوره نحل بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. ان الذين لا يؤمنون بآيات الله لا يهديهم الله ولهم عذاب أليم. بله، آیه 104 از سوره نحل. ان الذين نون مشدد 2 حرکت غنه میدیم.
به آیات الله، به آیات الله اینجا مد بدل هست، آیات. به آیات الله لفظ جلاله ترقیق هست، نازک تلفظ میشون، قبلش کسره اومده. لا یهدیهم الله، دقت کنید، لا یهدیهم الله لفظ جلاله در اینجا مفخم هست چون قبل ضمه اومده. ولهم عذاب علیم، میم ساکن بعدش عین اظهار شفوی، تنوین بعدش همزه اظهار حقیقی یا اظهار حلقی بگیم، اظهار حلقی. عذاب علیم، علیم مد عرض سکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 104. آیه 105 بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم: انما یفتری الكذب الذین لا یؤمنون بآیات الله و اولئک هم الكاذبون. بله، آیه 105 از سوره نحل. انما نون مشدد 2 حرکت غنه میدیم، یفتریل را ترقیق از چون کسره داره، الکذب الف لام قمری، الذین لا یؤمنون مد طبیعی است، به آیات الله، به آیات مد بدل هست به مقدار 2 حرکت کشیده میشه، میگیم به نمیگیم به آیات، به آیات، به آیات الله لفظ جلاله ترقیق هست چون قبلش کسره اومده. و اولئک مد واجب متصل به مقدار 4 تا 5 حرکت وجوبا مد بخواد. هم الکاذبون الف لام قمری، الکاذبون مد عرض سکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 105 از سوره نحل. آیه 106 از سوره نحل بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم: من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظیم. بله، آیه 106 از سوره نحل. من کفر، نون ساکن بهش کاف اخفای حقیقی، کفر را حکمش استعلاست چون فتحه داره، بالله لفظ جلاله ترقیق هست چون قبلش کسره اومده، من بعد نون ساکن بهش با اقلاب یا قلب هست، ایمانهی های ضمیر اینجا مد صله کبراست به خاطر اینکه بعد از های ضمیر همزه واقع شده و ملحق میشه مد جایز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد میخواد. میگیم من بعد ایمانه الا من اکره نون ساکن بعدش همزه اظهار حلقی، اکره را ترقیق است چون کسره داره، و قلبه های ضمیر مد صله صغراست، تا از حروف استعلاست و اینجا قلقله میخواد، مطمئن بالایمان نون ساکن بهش با اقلاب یا قلب هست، الف لام قمری، ولکن من شرح نون ساکن بهش میم ادغام با غنه، نون ساکن بهش شین اخفای حقیقی، را حکمش استعلاس چون فتحه داره، بالکفری الف لام قمری را ترقیق هست چون کسره داره، صدرا فعليهم صاد از حروف استعلاس دال قلقله میخواد، را هم حکمش استعلاس چون تنوین نصب روشه، صدرا فعليهم تنوین بعدش اخفای حقیقی، فعليهم غضب میم ساکن بهش غین اظهار شفوی، غین و ضاد هر دو از حروف استعلا هستن، تنوین بعدش میم، غضب من الله
تنوین بعدش میم ادغام با غنه. من الله لفظ جلاله تفخیم هست یا مفخم هست چون قبلش فتحه اومده. و لهم عذاب عظیم. میم ساکن بعدش عین اظهار شفوی. تنوین بعدش عین اظهار حلقی. عذاب عظیم. عظیم ضاد از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه. عظیم مد عارض للسکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 106 از سوره نحل. اما آیه 107 از سوره نحل بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. ذلك بأنهم استحبوا الحياة الدنيا على الآخرة وأن الله لا يهدي القوم الكافرين. بله آیه 107 از سوره نحل. ذلك مد تبعیض. بأنهم مستحب الحیاة. بأنهم نون مشدد 2 حرکت غنه میدیم. بأنهم مستحب الحیاة الدنیا الف لام قمری الحیات. الدنیا الف لام شمسی. الدنیا اظهار مطلق هست اینجا. على الآخرة الف لام قمری است. خا از حروف استعلاء و را هم حکمش استعلاء چون فتحه داره. و ان الله نون مشدد 2 حرکت غنه میدیم. لفظ جلاله مفخم هست چون قبلش فتحه اومده. لا يهدي القوم الكافرين الف لام قمری. قاف از حروف استعلاء الکافرین الف لام قمری و را ترقیق است چون کسره داره. الکافرین مد عارض سکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 107 از سوره نحل. اما آیه 108 از سوره نحل بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. أولئك الذين طبع الله على قلوبهم وسمعهم وأبصارهم وأولئك هم الغافلون. بله آیه 108 از سوره نحل. أولئك الذين اولئک مد واجب متصل به مقدار 4 تا 5 حرکت وجوباً مد میخواد. الذین مد تبعیض. طبع الله طا از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه. لفظ جلاله مفخم است چون قبلش فتحه اومده. على قلوبهم و قاف از حروف استعلاء قلوبهم و میم ساکن بهش واو اظهار شفوی. و سمعهم میم ساکن بهش عین اظهار شفوی باز. سمعهم و میم ساکن بعدش واو باز اظهار شفوی. و ابصارهم با اینجا قلقله میخواد چون ساکنه. صاد از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه. و ابصارهم الف هم تابع صاد غلیظ تلفظ میشه. را حکمش ترقیق است چون کسره داره. و ابصارهم اینجا اگر توقف کردیم روی ابصارهم مد طبیعی میشه و حکمی خودش نمیگیره. اما بخوایم عبور بکنیم و ابصارهم و اولئک هم الغافلون. میم ساکن به واو میشه اظهار شفوی. اولئک مد واجب متصل به مقدار 4 تا 5 حرکت وجوباً مد میخواد مثل اولئکه اولی. هم الغافلون الف لام قمری است. غین از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه. الغا الف هم تابع غین غلیظ تلفظ میشه حکم استعلاء به خودش میگیره. الغافلون مد عارض للسکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 108 از سوره نحل. و اما آیه 109 از سوره نحل بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. لا جرم انهم في الآخرة هم الخاسرون. بله آیه 109 از سوره نحل. لا جرم را تفخیم هست حکمش
یا حکم استعلا به خودش داره چون را فتحه داره. لا جرم انهم، نونی مشدد دو حرکت غنه میدیم، انهم فی الاخره، میم ساکن بعدش فا اظهار شفوی، فی الاخره الف لام قمری، خا از حروف استعلا غلیظ تلفظ میشه، را هم حکمش استعلا چون فتحه داره. هم الخاسرون الف لام قمری است، الخاسرون، خا از حروف استعلا غلیظ تلفظ میشه، الف هم تابع خا غلیظ تلفظ میشه، الخاسرون، را حکمش استعلا چون ضمه داره، الخاسرون مد عارض للسکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 109 از سوره نحل. اما آیه 110 از سوره نحل، بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، ثم إن ربك للذين هاجروا من بعد ما فتنوا ثم جاهدوا وصبروا إن ربك من بعدها لغفور رحیم. بله، آیه 110 از سوره نحل. ثم این، میم تشدیددار و نون تشدیددار هر دو به مقدار 2 حرکت غنه میدیم. ربک، را حکمش استعلا چون فتحه داره، للذین لام شمسی است، هاجروا، را حکمش استعلا چون ضمه داره، من بعد اقلاب یا قلب است، نون ساکن بهش با، ما فتنوا، ثم میم تشدیددار 2 حرکت غنه میدیم، جاهدوا و صبروا، را حکمش استعلا است چون ضمه داره، صاد هم از حروف استعلا است، را هم گفتیم حکمش استعلا چون ضمه داره، صبروا، این مد جایز منفصل در صبروا به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازاً مد میخواد. این نون مشدد 2 حرکت غنه میدیم، ربک، را هم حکمش استعلا است، من بعدها نون ساکن با اقلاب یا قلب هست، لغفور رحیم، غین از حروف استعلا است، را هم حکمش استعلا چون تنوین به حساب رفع روشه، و را هم باز حکمش استعلا چون فتحه داره، تنوین بعدش را ادغام بدون غنه، رحیم مد عارض سکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد. اینم از احکام آیه 110 از سوره نحل. و با این حکم رسیدیم به پایان این برنامه. امید هستیم برنامه تا اینجا مورد توجه و استفاده همه شما ایزان قرار گرفته باشه. تا دیدار دیگر و برنامه دیگر همه شما یاران رو به خداوند بزرگ میسپارم. آخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.